به نام الله که بخشاینده و با رحمت است. هر انسانی به دستور خداوند فرشتگانی دارد که از روبرو و پشت سر او را از حوادث غیر حتمی محافظت می کنند. بدانید که خداوند وضع هیچ قومی را تغییر نمی دهد مگر آنکه آن قوم خود را تغییر دهند، و اگر خداوند بخواهد آسیبی به گروهی برساند هیچ دفع کننده و یاوری به جز خودش وجود نخواهد داشت.